سلام آقای دکتر. آقای دکتر شوهرم خیلی بد دهنه، همش فحش میده. خب تو هم فحش بده. خب بلد نیستم آقای دکتر. خب یاد بگیر. خب خجالت میکشم. خب طلاق بگیر. آخه ما از اون خانواده‌اش نیستیم. خفه خون بگیر پس زندگی تو بکن. روی ایر هستین بفرمایید. سلام آقای دکتر. 3 سال ازدواج کردم. شوهرم خیلی دوست دارم و بهش احترام میذارم. ولی شوهرم مسخره میکنه، میگه زشتی. خب دماغ تو عمل کن. قبل از ازدواج عمل کردم. خب وزنت رو بیار پایین. لاغرم آقای دکتر، 48 کیلو ام. چشات چه رنگیه؟ قهوه‌ای. خب 48 کیلویی با چش قهوه‌ای. خب لنز سبز بذار. سلام آقای دکتر. 5 سال ازدواج کردم، تا یه بار نتونستم تو کلمه گوشه رو رو در رو حرف بزنم. هی میگه اس ام اس بده، چت کن، تلفن بزن. خب اس ام اس بده، چت کن، تلفن بزن. خسته شدم آقای دکتر. خسته نباشی. جان. سلام آقای دکتر. من زنگ زدم که از برنامه خیلی خوبتون تشکر کنم. تشکر کن. خب بگو. من ازدواج کردم. خدا رو شکر هیچ مشکلی هم ندارم. شوهرم خیلی ماه. برات کادو میخره. بله. سفر میبره. بله. سر وقت میاد سر وقت میره. بله. قربونت میره. بله. خب پس طلاق بگیر. چرا آقای دکتر؟ بالاخره یه غلطی داریم میکنیم ما مردا که انقدر باج میدیم. جانم. سلام آقای دکتر. وقتتون بخیر. جانم. آقای دکتر من یه نامزدی دارم که 2 ساله که با هم هستیم و اینها، خیلی هم دوستش دارم، بهش احترام میذارم، براش هدیه میخرم، سفر میبرمش، همه کار براش میکنم. فقط احساس میکنم که دوستم نداره. چند سالته شما؟ من 29 سال. ببین بعضی چیزا هست عزیزم که حضوریه. باید بیا اینجا مشاوره حضوری بدم. من الان به همکارام میگم که شمارت رو بگیرم. امری. خیلی ممنون جناب دکتر. حرف میزنیم. با امید دیدار. اینو وصل کن آخری رو. الو. سلام آقای دکتر. جان دلم.